در ویدیوی امروز راجع به 4 تا از فاز مارکت کریپتو با هم صحبت میکنیم که ما باید در فاز اکومولیشن یا فاز انباشت خرید انجام بدیم و همونطور در فاز دیستریبیوشن یا فاز توزیع کریپتوهایی که در فاز اکومولیشن خریدیم ما باید که بفروشیم که امروز با هم یاد میگیریم که چطوری فاز خرید و فاز فروش را با هم دیگه شناسایی بکنیم. پس ویدیو را لایک و با ما همراه شد. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین عزیزان. خب عزیزان، همونطوری که گفتیم این ویدیو رو میخوایم که راجع به چرخه های مارکت اختصاص بدیم و با هم یاد بگیریم که ما در کجا باید بخریم، در کجا باید بفروشیم. کلا امروز میخوایم که یاد بگیریم که به عنوان یک سرمایه گذار توی بازار کریپتو کدوم ارزها را بخریم و تا کجاها میتونیم که نگه داریم و از رشد آنها استفاده بکنیم. البته من نمیخوایم این ویدیو زیاد پرایس اکشنی شود، چون که ما آموزش های پرایس اکشن براتون گذاشتیم که پلیلیست لینک شده این بالا براتون میگذارم. حتما ببینین که در قسمت اول آموزش پرایس اکشن ما راجع به چرخه های مارکت مفصل با هم صحبت کردیم که حتما اون ویدیو رو ببینین که لینک اون ویدیو رو هم در بالا براتون میگذارم که مثلا مارکت بولیش چی هسته و مارکت بیریش چی هسته و چطوری ما اینا رو شناسایی بکنیم. اگر نمیدانین حتما اون ویدیو رو ببینین که ما در اونجا کامل بحث کردیم که بیریش مارکت، بولیش مارکت، روند رنج، سایت وی اینا چی هسته. ولی من میخوایم که همین گنگ بودن چرخه های مارکت یا بازار از ذهنتان خارج شود. شاید در حال حاضر ما اگر بگم که مثلا مارکت بیریش یا بولیش چی هسته، شاید اگه همچین تصویر گنگی در ذهن شما بیاید که مثلا زیاد براتون واضح نباشه که چطوری تشخیص بدم کدوم کریپتو رو ما باید بخرم، کدومش مناسبه برای خریدن، کدومش نیسته. یا مثلا ما بعضی وقتا میگیم که کریپتوهایی که پتانسیل رشد داره یا کریپتوهایی که آماده پامپ شدن هسته رو ما چطوری شناسایی بکنیم. که این بستگی در همین داره که همین کریپتوهایی که ما زیر نظر داریم در کدوم مقطع از بازار هسته. بعضی‌هایشون هنوزم در مارکت بیریش هستن، یعنی روند نزولی دارن. بعضی‌هایشون در فاز مثلا انباشت هستن یا بعضی‌هایشون اصلا فاز انباشت گذرانده در فاز صعود هستن. ما میتونیم که از اینجا بفهمیم که کدوم کریپتوها در حال حاضر در کدوم روند هستن که این ویدیو را اگر واقعا درک بکنین و بتونین که کامل باش ارتباط برقرار بکنین، دیگه این صحنه گنگی که همین دیدگاه یا همین ذهنیت گنگی که از بازار دارین کامل پاک میشه و ما یک این رقم تصویره که باید از مارکت داشته باشیم که ما در چرخه اولی که مثلا یک روند یا یک مارکت که چنج میکنه، مثلا ما یک روند نزولی رو داریم، بعدش فاز اکومولیشن میه. فاز اکومولیشن یا فاز انباشت، در اون فاز چی اتفاقی میفته؟ ما خرید انجام میدیم. یعنی شما هر آلت کوین را، هر کریپتویی را که میخواستین بخرین، حتما باید حواستان باشه که آلت کوین در فاز اکومولیشن خود باشه که شما در این قسمت باید بخرین که در ادامه روی چارت ماریم کامل براتون توضیح میدم که فاز اکومولیشن چی هسته. بابت از این صدای گرفتم ازتون معذرت خواهی میکنم، خیلی یک ذره سلفه دارم. خب به هر حال ما میتونیم این فاز شناسایی بکنیم و در این فاز ما باید که خرید خود انجام بدیم. مثلا شما الان میخواین یک پورتفولیو بچینین، حتما کریپتوهای شما باید که در فاز انباشت باشه. بعد از فاز انباشت ما فاز صعود یا مارکت آپ داریم که در اینجا وقتی مارکت آپ به پایان میرسه ما یک سری علائم میره از روند میبینیم که در اونجا ما میگیم که فاز دیستریبیوشن یا فاز توزیع داره شروع میشه که ما در این فاز توزیع باید که از بازار خارج شویم. یعنی کریپتوهایی که در فاز انباشت خریدیم در فاز توزیع بفروشیم و بعد از فاز توزیع دیگه فاز مارکت بر یا مارکت داون یا مارکت نزولی شروع میشه که ما دیگه در این فاز منتظر هستیم که بازار بریزه و روندها چی شود؟ ریست شود. خب بریم روی چارت یک سری توضیحات براتون بدم که مهمترین چیزی که امروز میخوایم یاد بگیریم فاز اکومولیشن چی هسته و ما چطوری میتونیم که بفهمیم که همین کریپتویی که ما زیر نظر داریم آیا در فاز اکومولیشن هسته یا نه، یا اینکه مثلا برای خریدش زوده، برای خریدش دیره، کجا بخریم کجا نخریم. در ادامه میخوایم که یاد بگیریم. پس بریم روی تریدینگ ویو. خب آمدیم روی تریدینگ ویو، در تایم هفتگی هستیم. حتما در تایم بالا، تایم هفتگی یا دیلی هفتگی پیشنهاد میکنم در تایم هفتگی همین کار بکنین، چون که روندها معمولا روندهای بلند مدت در تایم هفتگی یا تایم دیلی شکل میگیره
که شما حتما باید که این را بفهمین که کدوم تایم مناسب هستن. شما نمیتونید در تایم 15 دقیقه یا 1 ساعته یا 4 ساعته مثلا روند بیت کوین از اینجا از 60000 آمده در 20000 در 30000 در 17000 شما بیاین اینجا در تایم 4 ساعته بخواین که چی بکنین یا در تایم مثلا 15 دقیقه 1 ساعته، اینا به درد نمیخوره. پس ما حتما باید که تایم فریم خود بتونیم ست بکنیم. تایم دیلی یا هفتگی ما مییم چیکار میکنیم؟ راجع به همین دو تا چرخه با هم دیگه صحبت میکنیم. چرخه 2018 2019 و چرخه ای که همین 3-4 ماه پیش بود که در اینجا ما در این قسمت ها بود که یک ویدیو تحلیلی براتون گذاشتم. دقیقاً در اینی کندل بود. ما گفتم که اینجا یک نقدینگی شکل گرفته. اگر این نقدینگی زیرش زده شوه احتمالاً که از اینجا مارکت میتونه به سمت بالا حرکت بکنه که دقیقاً همون واقع افتاد و وقتی که نقدینگی های زیر اینجا جمع شد مارکت به سمت بالا حرکت کرد که من در اونجا گفتم که ما احتمالاً که این قیمت ها را میبینیم، مثلا قیمت 19000 اگر خیلی وضعیت خرابتر شود قیمت 16000، ولی گفتم که از این پایین تر امکان نداره که مارکت بره. پس ما یک سری علائم روی چارت میبینیم و بعدش میایم تصمیم میگیریم که در این قسمت ها ما میتونستیم شناسایی بکنیم که روند مارکت کریپتو یا بیت کوین صعودی شده. پس ما از اینی کندل به بعد در چی هستیم؟ در فاز انباشت هستیم. یعنی از اینی کندل به بعد ما تصمیم بر خرید میگیریم که مثلا در کدوم نقطه بخریم بعدش اتفاق میفته. خب بذارید اول براتون توضیح بدم که فاز انباشت ما کدوم فاز است. یعنی ما چطوری شناسایی بکنیم که ما الان در فاز انباشت هستیم یا در فاز نزول هستیم. احتمال داره که مارکت همچنان نزولی باشه. وقتی که یک روند نزولی در یک تایم بزرگ ما، تایم هفتگی ما شکل میگیره و همونطور سقف و کف های پایین تر از هم داره شکل میگیره و ما اولین نشانه ای که داریم این است که مارکت به چیکار بکنه؟ یک روند پرقدرت به یک سقف هفتگی ما را که میبینیم سقف ما در اینجا هسته. ببینین راجع به سقف ها ما در همون دوره پرایس اکشن کامل براتون توضیح دادیم که سقف تایید شده، کف تایید شده چی هسته. ما حتما باید که یک سقف تایید شده داشته باشیم، سقف قدرتمند داشته باشیم که او شکسته شود. یعنی ما در این کندل دیدیم که اینجا آمد شکسته شد و قیمت دانست که یک حرکت دیگه هم یک جهش دیگه هم بزنه. خب این دلایلی داشت در اینجا که نمیخوایم وارد جزئیات پرایس اکشن شوم و از اینجا که رفت به بالا و اینی فاز، یعنی ما بعد از اینیزی کندل تقریبا بعد از اینیزی کندل ما در فاز انباشت هستیم. فاز انباشت چه رقم است بذارید اینجا با طرز شکل براتون، یعنی با رسم شکل براتون نشان بدم. ببینین مارکت نزولی خب ما میبینیم که سقف ها و کف های پایین تر از هم داره شکل میگیره و وقتی که مارکت یک کف پایین تر از کف قبلی درست میکنه و از اینجا این سقفش میشکنه، اینجا میگیم که چنج اتفاق افتاده، یعنی روند شیفت شده، مارکت شیفت شده، یعنی روند ما از صعودی به نزولی تغییر کرده که اینا رو دیگه در همون قسمت اول پرایس اکشن کامل براتون توضیح دادیم. بعد از این که مارکت شیفت شد، یعنی مارکت چنج شد که یعنی سقف ما هسته اینجا شکسته شد، اینی حرکتی که به سمت پایین انجام میشه تا کف قبلی را میتونه که حرکت بکنه، یعنی نباید از کف قبلی به پایین عبور بکنه یا کندل کلوز بکنه، میتونه شادو بکنه. یعنی ما شرایطی را داریم که میتونه کفش شادو بکنه ولی نباید کندل کلوز بکنه. یعنی مارکت از اینجا میتونه که به سمت پایین حرکت بکنه. حالا ایش بستگی داره دیگه، یا تا کف میه یا تا 50% میه یا در این سقف قبلی پول بک میکنه که این شرایط دیگه در روی کریپتو براتون نشان میدم که کدومش بیشتر امکان داره. خب وقتی که گفتیم که یک سقف داریم که سقف تایید شده هست، یعنی سقف ما سقف قدرتمند هست و این سقف میه شکسته میشه و بعدش مارکت از همین نقطه میتونه تا اینی کف قبلی را بریزه، یعنی تا همین کف قبلی را حرکت بکنه که ما اینیمی حرکتی که بعد از شکست انجام میشه را ما میگیم فاز چی؟ فاز اکومولیشن یا فاز دردم دش میگن بیشتر فاز انباشت است. یعنی مارکت آمده اینجا برای ما اعلان کرده که من دیگه صعودی هستم، من یعنی روند خود چنج کردم، روند تغییر شده. پس شما باید که خرید انجام بدین. اولین نشانه مارکت صعودی شکسته شدن یک سقف در تایم فریم بالا هسته و بعد از او یک روند نزولی شروع میشه که این روند نزولی را ما دایش میگیم فاز چه؟ فاز
اکومولیشن. خب این رقم براتون باکس کشیدم. خب اینی مارکت نزولی آمد اینجا چنج شد، یک سقف مهم شکسته شد و اینی روندی که بعد از شکست انجام میشه، اینی روند فاز چی هسته؟ فاز انباشت هسته. یعنی سرمایه گذارا تازه متوجه میشه که روند بیت کوین صعودی شده و در اینی روند خرید انجام میشه. خریدهای پله انجام میشه. اگه ببینین این روند یک روند بسیار سست است، یک روند شارپ و تیز نیسته. ببینین که دو سه کندل سرخ داریم، دو تا کندل سبز داریم. یعنی اینج خرید انجام شده، آمده دوباره پایین و دوباره اینج خرید انجام شده، دوباره آمده پایین، دوباره خرید انجام شده، دوباره آمده پایین و خرید انجام شده و به سمت بالا رفته. خب اینی قسمت ها را اگه ببینین که اینی حرکت خیلی شارپ بوده، به خاطر همون کرونا بود که در این قسمت ها بود که کرونا آمد و اعلان شد که مثلا کرونا تقریبا یک بیماری خیلی خطرناک هسته. اینی روند ما داشتیم، ولی کاملا روند منطقی هست. یعنی مارکت میتونست از همین نقطه تا این کف اجازه داشت که به پایین، که آمد تا همین کف تقریبا آمد همین اکومولیشن خود، همین فاز انباشت خود انجام داد و از اینجا مارکت سعودی شروع شد که ما دیدیم که قیمت بیت کوین تا $69,000 $68,000 رفت به سمت بالا و همونطور در این قسمت ما فاز توزیع را داریم که در تایم پایینتر بیشتر مشخص است. فاز توزیع هم کاملا برخلاف همین فاز است. مثلا ما یک مارکت سعودی را داریم، ببینین مارکت سعودی هسته و وقتی که میه اینجا چیکار میکنه؟ روند میه یک کفی که اینجا ساخته را میزنه، اینی رونده که بعدش به سمت بالا حرکت میکنه، اینی میشه روند توزیع، همون فاز توزیع. پس یعنی کلن وقتی که تغییر ساختار مارکت اتفاق میفته، ما فاز توزیع را داریم. بذارید بریم در تایم روزانه. اینجا کف و سقف های بالاتر داریم. در این قسمت ما یک کف مهم داشتیم که تونسته با سقف قبلی خود بریک بکنه و از اینجا مارکت آمد یک کف زد و اینی فاز میشد فاز توزیع. یعنی مارکت آمدن نزولی شده، نزولی بودنش تایید شده و اینجا آمد فاز توزیع را انجام داد. ببینیم که فاز توزیعش هم همون رقم فاز فشرده‌ای بود، یعنی یک روند کاملا خسته کننده بود که ما میدیدیم که در اینجا فروش زیادتر از خرید انجام میشه و همونطور در روند جدید در مارکت جدید، یعنی در همین سال دوباره ما همین فاز داشتیم. ببینین مارکت نزولی و بذارید من این قسمت خوب زوم بکنم. اینجا یک کفی تشکیل شد و رفت بالا، یک سقف را تشکیل داد و این سقف تانست که اینی کف قبلی را در اینی کندل بیزنه، یعنی شکسته شوه و مارکت بعدش آمد چیکار کرد؟ از این نقطه حرکت کرد و با اینی کندل تانست که این سقف بریک بکنه، یعنی شکسته شوه. یعنی ما در این قسمت با اینی کندل میتونستیم بفهمیم که مارکت کریپتو، مارکت بیت کوین دیگه چی شده؟ صعودی شده. پس اینجا میتونست که یک فاز انباشت عمیق اتفاق بیفته. میگیم که فاز انباشت عمیق مثلا از اینجا بیت کوین شروع میکرد بر ریزش تا اینی کف اجازه داشت که به پایین، این میشد یک فاز انباشت عمیق. ولی بیت کوین اینجا آمد فاز انباشت عمیق اتفاق نیفتاد برایش. چیکار شد؟ آمد یک رنج درست کرد که رنج ما از بالای امی سقف، یعنی یک پولبک در سقف، حرکت بعدی و پولبک بعدی، کلن اینمی رنج ما رنج بود که فاز انباشت ما هسته. یعنی شما اگر قصد خرید بیت کوین داشتین، بهترین موقعیت اینی موقعیت بود که میتونستین خریدای خود در اینجا تکمیل بکنین. پس در اینجا خرید زیاد انجام شد و مارکت تانست که این رقم صعودی شوه و در حال حاضر تا چند ساعت دیگه یا چند روز دیگه که احتمالاً چند ساعت دیگه میبینیم که بیت کوین داره ATH میزنه، یعنی بیت کوین دوباره به سقف قبلی خود رسیده. فقط $800-700 تا سقف قبلی خود فاصله داره که انشالله امشب یا فردا ما ATH بیت کوین شاهد باشیم. خب عزیزان این بود یک توضیح در مورد همین فازا. خب بریم یک چند تا آلت کوین هم براتون نشان بدم. از آلت کوین های قدیمی یک چند تا را، اما روندهای قبلیش براتون نشان بدم و روندهای جدیدش براتون نشان بدم. مثلا اتریوم ببینیم. یعنی قسمت ببینیم که اتریوم هم تقریبا مثل بیت کوین عمل کرد، یعنی بازار نزولی بود. اینجا بازار اولین شکست که اینجا اتریوم سیگنال داد که بخرین، مدارم سعودی میشم.
پس در اینجا ما این فاز میگیم که فاز انباشت. یعنی ما اینجا فهمیدیم که بازار صعودی شده، در این قسمت باید که میخریدیم و از رشد بیت کوین اتریوم میتونستیم که استفاده بکنیم. و همونطور در همین فاز جدیدش ما میتونیم بگیم که مثلا اینی یک روند بوده، سقفش اینجا هسته که همین حالا یعنی با همین کندل امی هفته داره شکسته میشه که این منصفانه نیسته و ما این قسمت هم میبینم که اینی سقف بوده که نتانست یک کف جدید درست بکنه و با اینی کندل این سقف شکسته شد و اینی فاز انباشت هسته که میبینیم که فاز انباشت اتریوم هم انجام شده و اتریوم در حال بالا رفتن و زدن سقف‌های جدید هسته. خب بریم یک چند تا کریپتوی دیگه مثل DYDX ببینیم. اینجا یک سقف داشت که نتونست کف جدید ایجاد بکنه و از اینجا بازار حرکت کرد. چیکار کرد؟ همین همین سقف زد و اینی فاز انباشت هسته. اینی فاز چی هسته؟ فازی هسته که ما باید در اینی فاز خرید خود تکمیل بکنیم که میبینیم که اینجا یک تحلیلی هم ازش داریم. خب اینی فاز انباشت چی هسته؟ فاز انباشت DYDX هسته. یعنی شما DYDX $3 و DYDX $2 را دیگر شاید در خواب هم نبینین. یعنی به زودی DYDX میره به سمت ATH خود. یک سیگنال خرید و فروش نیست. خواهش میکنم خودتان برای خودتان تصمیم بگیرین. پس میبینیم که اینجا روند چنج شده. پس پرایس اکشن و مارکت و خود همین ارز داره برای ما میگه که روند ما تغییر کرده و دارم فاز انباشت خود پشت سر میگذرانم. یعنی اگر این قسمت ها یعنی $4 شکسته شده و قیمت یک پامپ بکنه، میتونه پول بک بکنه، میتونه از زمینجه تا امی کف بریزه، تا $1 بریزه. یعنی جای خرید هسته، همون فاز انباشت هسته که به زودی شاهد پامپ DYDX هم هستیم. و همونطور مثلا سیلر رو ببینیم که سیلر در روند گذشته ببینین این قسمت یک سقف میه پایین میره شکسته میشه و دوباره اینی فاز میشه فاز انباشت. اینی فازی که به سمت پایین حرکت میکنه که میبینین تقریبا تا 60-70% میریزه و اینی فاز انباشت هسته و از اینجا به سمت بالا حرکت میکنه که در جدید یعنی در همین روندی که در حال حاضر تویش هستیم میبینیم که اینجا یک کف داشت که از اینجا حرکت کرد، کف زد و این کف رفت این سقف قبلی را زده. زیادتر تمیز نیست ولی زده دیگه. مثلا ما همین را قبول میکنیم. اینی فاز میشه فاز انباشت که فاز انباشت سلر هم اتفاق افتاده و میبینیم که سلر فعلا هیجانی به سمت بالا حرکت میکنه که سلر 30 سنتی، 12 سنتی، 10 سنتی به زودی دیگه میشه یک رویا، یک خواب. یعنی سلر هم به زودی به سمت بالا پامپ خواهد کرد که فاز انباشتش تقریبا تکمیل شده که با شکست اینی سقف که تقریبا 33 سنت هسته و اگر این قسمت ها به تثبیت بکنه به زودی شاهد پامپ شدنش هستیم. ولی امکان داره که به دوباره مثلا یک کمولیشنی پایینا انجام بده که اینا دیگه یک سری تکنیک های داره. مثلا ما یک روش داریم برای خرید پله‌ای یا میگیم که DCA که احتمالاً در یک ویدیو برای همین حتما درست میکنم که ما کی DCA انجام بدیم و چطوری DCA بکنیم یا خرید پله‌ای بکنیم. که خرید پله‌ای رو خیلی میگن که مثلا وقتی که همین سلر در این قسمت ها هسته میگه که از اینجا تا اینجا رو شما خرید پله‌ای انجام بدین که کاملا اشتباه است. خرید پله‌ای رو ما فقط در همین فاز انباشت انجام میدیم. مثلا مارکت رفته اینجا چنج کرده و ما میم در این قسمتی که همین روندی که رفته بازار چنج کرده یعنی تغییر روند انجام شده را میم رویش خرید پله‌ای انجام میدیم. مثلا اینجا یک پله، دو پله، سه پله خرید انجام میدیم که ایرا یک ویدیو احتمالاً راجبش درست میکنیم. ببینید که UNI هم تقریبا داره روند خود تغییر میده. یعنی دو تا سقف زده و فاز انباشتش هنوز اتفاق نیفتاده که احتمالاً یا پول بک در این سقف
یا حتی تا کف میتونه بیا. اینی مثلا اینا آماده خرید پله‌ای هسته. مثلا یک پله در اینی سقف میخریم، یک پله در اینی تقاضایی که اینجا اتفاق افتاده میخریم، یک پله هم در کف میخریم. مثلا 3 پله ما برای همین یونای میتونیم در نظر بگیریم که خواهشاً اینا دیگه یعنی سیگنال نیست، اینا فقط یک دیدگاه هست. میتونه اشتباه باشه، میتونه از همینجا بیریزه و بره به سمت پایین. چیزی تجربه ای که من دارم، مثلا یونای اینجا نتونسته یک کف جدید درست بکنه و از اینجا برگشته پرقدرت سقف زده، یعنی که روندش تغییر کرده. پس دیگه نباید زیر از بیایه، ولی میتونه بیایه حتی شادو بکنه، یعنی یک کندل هفتگی مثل اینی کندل بیایه زیر اینی قسمت شادو بکنه و دیگه به سمت مثلا این قیمت ها بیایه و از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه. ولی میتونه امو اتفاق هم نیفته. مثلا از همینجا حرکت بکنه پول بک ده اینی سقفی که شکسته از اینجا به سمت بالا بره، یا از اینجا حرکت بکنه از اینی تقاضا به سمت بالا بره، یا حتی بیاد اینی کف از اینجا به سمت بالا بره. اینا دیگه چیزایی هسته که ما نمیتونیم مثلا پیش بینی بکنیم که حتما میاد اینجا از اینجا بالا مره یا حتما میاد اینجا از اینجا بالا مره. که برای همین هسته که ما میگیم خرید پله‌ای. خرید پله‌ای دقیقاً به همین مواقع بستگی داره. ما میتونیم مثلا منتظر شویم که یک روند نزولی شروع شوه و ما بیم با تاییدیه با تغییر روند تایم فریم 1 ساعته بیم همینجاها در پایینا خرید خود تکمیل بکنیم که اینا دیگه بستگی به خودتان داره. مثلا پولکا داتا ببینیم. پولکا داتا هم ببینیم که البته میره یک تحلیل همین معرفی پروژه پولکا داتا ما داشتیم که جزئی از پروژه هایی هسته که در پورتفولیوی ما هسته و ما معرفی پروژه هم داشتیم که ما گفتیم 2 پله در این قسمت ها ما خریدیم و گفتیم که 2 پله دیگه احتمال داره به سمت پایین بیایه، ولی در این قسمت دیگه ثابت کرد که نه، دیگه قصد نداره تا پایین ها رو بیایه. پس ما در این فاز خرید خود تکمیل کردیم و بازم منتظر هستیم اگر مثلا از همینجا به سمت پایین بیایه در این لیول ها ما دوباره خرید خود انجام میتیم روی همین ارز. خب میبینیم که این قسمت یک کفی داشتیم، یک سقف داشتیم که آمد یک کف زد. پس یک سقف خیلی معتبر هسته که بازار از اینجا به سمت بالا حرکت کرد و یک کف زد، یعنی این سقف زد ببخشین، و از اینجا یک نزول به سمت پایین داشتیم که من فکر میکنم که فاز اکومولیشن همین پولکا دات اینی قدر باشه. ولی اگر بیت کوین مثلا ATH میزنه تا 80,000 و پول بک میزنه به همون سقف قبلی خود، اگر همین پولکا دات از این ناحیه دور نشده باشه میتونه دوباره به سمت پایین حرکت بکنه، چون که کلا همین کریپتوها همین آلت کوین ها منظورم هسته با دامیننس بیت کوین خیلی بستگی داره. فعلا دامیننس بیت کوین سعودی هسته، پس آلت کوین ها اونقدر جان نداره. یعنی ما باید که بذار دامیننس براتون بیارم ببینین که دامیننس همین چنج خود اینجا اتفاق افتاد، یعنی چنج خود انجام داد و از این رنجی که داشت خارج شد در رنج پول بک و فعلا سعودی هسته. پس ما میتونیم یک لیول هایی را در نظر بگیریم. مثلا بگیم که این قسمت اگر دامیننس تانست که به سمت پایین یک خورده حرکت بکنه، آلت کوین ها یک جان میگیره. ولی اگر نه دامیننس به همین رقم پر قدرت به سمت بالا حرکت بکنه تا اینی ناحیه ها را آلت کوین ها زیاد جان نمیگیره که اینا را در ادامه کامل راجبش صحبت میکنیم که آلت سیزن و آلت پارتی ها هسته. یعنی شاید 2 تا یا 3 تا ویدیو بعدی ما راجب همین آلت سیزن که چطوری آلت سیزن تشخیص بدیم، چطوری آلت پارتی ها را تشخیص بدیم، راجب اینا زیاد صحبت میکنیم و در اونجا شما متوجه میشین که کدوم پروژه ها در آلت سیزن ها در آلت پارتی ها میتونه که رشدای عجیب غریب بکنه. خب عزیزان من صدایم گرفته هسته، خیلی داره اذیت میکنه. خب امیدوار هستم که این ویدیو براتون کاربردی و مفید بوده باشه که اگر همین تکنیک ساده فقط یک سقف و کف مشخص میکنین، شکستش در پول بکش در برگشتش شما وارد همین ارز میشین. یعنی با همین تکنیک ساده شما میتونین که خیلی در بازار در همین بولرانی که در پیش هسته، همین بولرانی که در تویش هستیم، شما خیلی ارزهای خوبی رو شکار بکنین و سودهای عالی بکنین. امیدوار هستم که این ویدیو بتونه به شما کمک بکنه. اگر اینو ویدیوها رو دوست دارین حتما کانال رو سابسکرایب بکنین و برای حمایت از ما حتما ما را در دوستا و عزیزانتان معرفی بکنین و ویدیوهای ما را با اونا ارسال بکنین.
با تشکر که تا از همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدارتون.